7 رفتاری که به شدت زنها رو از مردها فراری میده. اوکی، بیایید با هم رو راست باشیم. اگه فکر میکنی با وابستگی زیاد و پرسیدن کجایی، چی کار میکنی، با کی هستی، داری عشقتو نشون میدی، سخت در اشتباهی. اینجور رفتارا نه تنها جذابیت نداره، بلکه مثل این میمونه که داری یه کلاف و محکمتر سفت میکنی، در حالی که هر چقدر بیشتر بکشی زودتر پاره میشه. سلام به همگی، من حسین رادی هستم، روانشناس و کوچ روابط عاطفی. تو چنل لاورا ما درباره ریلیشنشیپ و رشد فردی حرف میزنیم با زبان خودمونی و بدون پیچیدگی. خوشحالم که شما هم مثل من باورتونه که مرد جذاب لزوما خوش قیافه یا پولدار نیست، بلکه کسیه که بلد چطور خودشو احساساتشو مدیریت بکنه. خب بریم سراغ اصل ماجرا. 7 اشتباهی که مردا رو از یه پتانسیل عالی به یه آدم معمولی و گاهی حتی آزاردهنده تبدیل میکنه. اگه میخوای نه تنها توی چشمای خانم ها بلکه توی جامعه به عنوان یه مرد با اعتماد به نفس و قابل احترام دیده بشی، این ویدیو رو تا آخر ببین. اشتباه اول، فراموش کردن قدرت سکوت و رازآلودگی. مثل وقتیه که همه کاراتو میکنی و بازی تموم میشه. بیاد یه سوال جدی بپرسیم. آیا تا حالا پیش اومده که در اولین قرار همه چیزو درباره خودت تعریف کرده باشی؟ از کودکی تا به امروز، از آرزوات تا شکستات؟ اگه جوابت آره است، بدون که داری یکی از قوی ترین سلاح‌های جذابیت رو از دست میدی. ارزش هر چیزی وقتی بیشتر میشه که کمیاب باشه. این قانون برای شخصیت تو هم صدق میکنه. تصور کن یه کتاب باشی که توی 10 دقیقه اول همه فصلاش رو بخونن. دیگه چه کششی باقی میمونه؟ حالا مقایسه کن با یه سریال مهیج که هر قسمتش یه راز جدید رو آشکار میکنه و بیننده رو وادار میکنه که مشتاقانه منتظر قسمت بعدی بمونه. این دقیقاً هنر رازآلودگی سالمه. یعنی به جای اینکه تمام دست کارتا رو یه جا نشون بدی، بتونی به مرور و تو موقعیت‌های مناسب لایه‌های مختلف شخصیت خودتو آشکار کنی. اما چرا اینقدر این موضوع مهمه؟ چون روانشناسی پشت این قضیه اینطوری میگه آدما به چیزایی جذب میشن که براشون کنجکاوی برانگیزه، نه چیزایی که کاملا در دست رسن. وقتی تو همون روزای اول خودتو بی محدودیت در اختیار طرف مقابلت قرار میدی، در واقع داری یه حسی از پیش بینی پذیری ایجاد میکنی که مرگ جذابیته. برعکس، وقتی تو به عنوان یه مرد اسرارآمیز عمل میکنی، کسی که هدفها و استعدادها و داستاناش به مرور آشکار میشن، این کنجکاوی طبیعی رو تو طرف مقابلت فعال میکنه و باعث میشی که اون برای کشف تو سرمایه گذاری عاطفی بکنه. حالا چطوری این کارو بکنی؟ در مورد گذشته عاطفیت صحبت نکن. نگو من قبلا با فلان کس بودم و فلان طور شد. این تاریخچه شخصی مال خودته، نه کسی که تازه باهاش آشنا شدی. همه آرزوها و ترساتو فاش نکن. بذار بعضی چیزا به مرور و تو لحظه‌های خاص خودشون رو نشون بدن. فضا برای تفسیر بذار. به جای اینکه همیشه توضیح بدی چرا این کارو کردی و اون کارو کردی، بذار طرف مقابل خودش یه تئوری های درباره تو بسازه. این بازی ذهنی خودش جذابیت قدرتمنده. پس یادت باشه عشق مثل رقصه، نه دویدن. اگه تموم مسیر رو با حد اکثر سرعت بدوی، نه لذتی میبری نه همراهی پیدا میکنی. ولی اگه بتونی با حفظ اسرارت یه جذابیت مرموز و احترام برانگیز رو انتقال بدی، مطمئن باش که نه تنها تو ذهن طرف مقابل میمونی، بلکه تبدیل به یه معما میشی که حل کردنش براش لذت بخشه. و این دقیقاً هنر مرداییه که میدونن چطور جذاب باشن بدون اینکه التماس بکنن. اما اشتباه دوم، نشون دادن وابستگی زیاده. وقتی تازه وارد یه رابطه میشی و شروع میکنی به پیام دادن بیوقفه، به تماسهای مکرر، پرسش‌های مداوم از جزئیات زندگی طرف مقابل، اگه این کارا رو بکنی، در واقع داری این پیام براش میفرستی: زندگی من بدون تو معنایی نداره. این رفتار نه تنها نشون دهنده عدم اعتماد به نفسه، بلکه یه فرستنده قوی سیگنالای نیازمندی و کنترلگریه. خانم‌ها دقیقاً مثل آقایون به فضای شخصی و استقلال عاطفی نیاز دارن. وقتی احساس کنن تحت نظارت دائما یا طرف مقابلشون زندگی خودش رو کاملا تعطیل کرده، به مرور احساس خفگی میکنن و به طور ناخودآگاه فاصله میگیرن. فرق بین دوست داشتن و چسبندگی رو باید بدونی. عشق بالغ به امنیت درونی تو برمیگرده، نه تاییدگری مداوم از بیرون. اما بریم سراغ اشتباه سوم. اشتباه سوم اصرار کردن به ادامه یه رابطه است وقتی محکم میگه نه. نه یعنی نه.
تصور کن به یه خانم ابراز علاقه کردی و جواب منفی شنیدی. واکنش تو این لحظه یکی از بزرگترین تعیین کننده های جذابیت تو به عنوان یه مرده. اگه شروع کنی به التماس یا قهر کردن یا پیام‌های پشت سرم فرستادن، در واقع داری خودتو تو موقعیت یه گدای عاطفی قرار میدی. اصرار نه تنها طرف مقابل رو فراری میده، بلکه شخصیت و احترام تو رو خرد میکنه. مردی که ارزش خودش رو میدونه میتونه با آرامش و احترام بپذیره که هر کسی سلیقه و احساسات خودشو داره. به جای گیر دادن به یه نفر به دنبال ارتباطی میره که دو طرفه و سالم باشه. به جای موندن با تو به دنبال ارتباطی میره که دو طرفه و سالم باشه. اما بریم سراغ اشتباه چهارم، وعده وعیدای پوچ، قولایی که باد هوان. حتما برات فلان ماشین رو میخرم، یا تو بهترینی و با تو ازدواج میکنم، یا اینکه ماه بعد خواستگاریت میام. اینا وعده های رنگینه، شاید تو کوتاه مدت جلب توجه بکنه، ولی وقتی زمان میگذره و هیچ کدومشون رو عملی نمی‌کنی، اعتماد طرف مقابل رو برای همیشه از دست میدی. قول دادن‌های بی اساس نه تنها دروغن، بلکه نشونه بارز عدم مسئولیت پذیری و بلوغ عاطفی هست. یه مرد جذاب به جای حرفای بزرگ و گنده با عملش ثابت میکنه که قابل اعتماده. قولای کوچیک میده و بهشون عمل میکنه و اینطوری اعتماد واقعی رو میسازه. اشتباه پنجم چیه؟ اشتباه پنجم پنهان کردن خود واقعیه. ماسکی که دیر یا زود میفته. بعضی آقایون فکر میکنن اگه خودشون رو بالاتر از چیزی که هستن نشون بدن جذابتر به نظر میرسن، در صورتی که برعکسه. خانم‌ها به مرور زمان و با شناخت بهتر به عمق شخصیت تو پی میبرن. اگه خودتو با علایق و ارزش‌ها و حتی نقاط ضعفت نشون ندی، در واقع داری یه رابطه رو بر اساس دروغ بنا میکنی، رابطه‌ای که محکوم به فرو ریختنه. جذابیت واقعی از صداقت و شجاعت همونی بودن کسیه که هستی نشأت میگیره. اما بریم سراغ اشتباه ششم. اشتباه ششم اینه: زیادی از خودت تعریف نکن. این کار عکس جواب میده. آدما از کسی که مدام به خودشون اشاره میکنن خسته میشن. مثلا اینجوری بهش نگو پدرم فلان جایگاهو داره، یا نگو من فلان ماشینو سوار میشم، یا مثلا خاندان من اونقدر بالان که فلان. میدونی چرا؟ چون این کارا نشون میده داری سعی میکنی خودتو ثابت بکنی. یه حس مصنوعی و تصنعی به طرف مقابلت میدی. این جمله اینطوری میگه: من امنیت درونیم پایینه، نیاز به پوز دادن دارم. اما راه حل سادهش چیه؟ بیا یکم رازآلود باش، بذار طرف مقابلت خودش تو رو کشف بکنه. مثلا به جای تعریف از خانواده‌ات، بذار خودش ببینه چطور با پیش خدمت رستوران رفتار میکنی. یا به جای پوز دادن مالی، بذار ببینه چطور با مشکلات مالیت برخورد میکنی. به جای گفتن از مدارکت، بذار ببینه چقدر باهوشی. پایان داستانش اینه: آدمای واقعی پوز دادن نمیخوان. اونایی که ارزش دارن خودشون میفهمن تو چقدر آدم با ارزشی هستی، از روی رفتارت نه از روی حرفا و پوز دادنت. پس یه نفس عمیق بکش و بذار زندگی خودش از تو تعریف بکنه. بریم سراغ اشتباه هفتم: خدمات و محبت بیش از حد کردن. رابطه خیابون دو طرفه است. محبت کردن خوبه، اما وقتی از حد بگذره رابطه رو یک طرفه و مسموم بکنه. اگه تو همیشه شروع کننده باشی، همیشه پیش قدم بشی و هیچ فضا و فرصتی برای خلاقیت به طرف مقابلت ندی، تو ناخودآگاه اون یه احساس به وجود میاد که تو نیازمندیت بیشتر از اونه. عشق سالم مثل رقصه، گاهی تو پیش قدم میشی، گاهی هم اون. اگه تمام مسئولیت عشق ورزی رو خودت به عهده بگیری، طرف مقابل رو از فرصت دوست داشتنت محروم میکنی. نکته طلایی: تمرکز روی خودت قدرتمندترین جاذبه است. همه این اشتباهات یه نقطه مشترک دارن: تمرکز خارجی به جای تمرکز داخلی. مرد جذاب انرژی و وقتش رو صرف رشد فردی و هدفهای شخصی و سلامت روان خودش میکنه. اون میدونه که رابطه مکمل زندگیه، نه مرکز اون. این استقلال و عشق به خود به طور طبیعی دیگران رو به سمت اون میکشه. یادت باشه جذابیت یه بازی ظریف بین اعتماد به نفس و صداقت و احترامه. اگه سوال یا تجربه‌ای تو این زمینه داری، خوشحال میشم توی کامنت ها بشنوم. اگه از این محتوا خوشت اومد، لایک و کامنتتون رو فراموش نکنین. برای ویدیوی بعدی چنل لاورا پیشنهاد بدین. پیشنهادتون چیه؟ اون پایین برام بنویسین. اما پیام آخر: مردی که خودش رو دوست داره و برای رشد فردیش ارزش قائله، هرگز مجبور نیست برای عشقش التماس بکنه. عشق خودش دنبالش میاد. با آرزوی بهترین ها برای رابطتون.